به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا و نوستالژی شروع میکنیم. الیور تویست، اثر چارلز دیکنز، ترجمه محسن فرزاد. این کتاب که چاپ 8مش هستش در اختیار منه، در سال 1393 توسط نشر افق در تهران چاپ شده. کتاب زیبایی هستش که حتما کارتون و فیلمش رو خیلی هامون دیدیم. امیدوارم که از نصر این کتاب هم خوشتون بیاد و بگیرید و مطالعهش کنید. ابتدا نوشته پشت جلد کتاب رو برای شما میخونم و سپس کتاب رو شروع میکنیم. پدر چارلز دیکنز به دلیل بدهی به زندان افتاد و مادرش که از عهده مخارج 9 فرزندش بر نمی آمد، مدتی پیش شوهرش در زندان زندگی کرد. دیکنز که در کودکی طعم فقر را چشیده بود، الیور تویست را چنان مؤثر خلق کرد که همچنان در خاطره مردم جهان زنده مانده است. الیور پسرک یتیم و بینوا که از چنگ ارباب سنگ دلش گریخته است، در شهر پرخطر لندن تنهاست. چیزی نمی‌گذرد که او در دام فاگین، پیرمردی شرور که خانه‌اش پاتوق دزدها و جیپورهاست، گرفتار می‌شود. اما درباره نویسنده چارلز دیکنز در سال 1812 در خانواده پرجمعیت و کم درآمد به دنیا آمد. پدرش گرچه کارمند نیروی دریایی انگلستان بود، اما همیشه بدهی داشت. برای همین بالاخره روزی داد طلبکارها در آمد و پدر چارلز را به زندان انداختند. اما این پایان ماجرا نبود، چون مدتی بعد وقتی خانم دیکنز دید که از عهده مخارج بچه‌های قد و نیم قدش بر نمی آید، یک راست پیش شوهرش به زندان رفت و مدتی کنار او زندگی کرد. آقای دیکنز علاوه بر چارلز 7 دختر و 1 پسر هم داشت، ولی البته از آن همه بچه فقط یکی چارلز دیکنز شد. البته چارلز یک شبه نویسنده نشد. در کودکی مجبور بود برای کمک به اقتصاد خانواده هم کار کند و هم کتاب بخواند. با وجود این گره بختش تا 19 سالگی باز نشد. یعنی زمانی که خبرنگار روزنامه مورین کراینکل در مجلس عوام انگلیس شد و مجبور بود دائم خبر بنویسد و گزارش تهیه کند. با این همه او مثل خیلی از روزنامه‌نگارها دلش را به خبر و گزارش خوش نکرد، بلکه برای گرفتن پولی جداگانه از روزنامه‌اش علاوه بر نوشتن گزارش، داستان‌هایی هم برای مجله‌ای که این روزنامه عصرها منتشر می‌کرد نوشت. خوشبختانه سرانجام نیز اولین رمانش نامه‌های پیک به بک را به چاپ رساند و نامش بر سر زبان‌ها افتاد. یکی از جالب‌ترین ویژگی‌های دیکنز پرکاری او بود. او که 10 فرزند داشت، برای تأمین مخارج خانواده‌اش گاهی مجبور بود همزمان روی 3 رمان کار کند. گذشته از اینها سردبیر 1-2 نشریه دیگر هم بود و آثار دیگران را هم ویرایش می‌کرد. اما متاسفانه این پرکاری به حدی بود که او ناگزیر بود شبها مدتی طولانی قدم بزند تا اعصابش کمی آرام شود. اما فصل 1. الیور غذای بیشتری می‌خواهد. روزی از روزهای سال 1837 میلادی، نوزادی در نواخانه شهری کوچک در انگلستان به دنیا آمد. او چند دقیقه با بیحالی دست و پا زد تا نفس بکشد. کار چندانی از دست دکتر و خدمتکار پیر نواخانه بر نمی آمد. اما سرانجام نوزاد یعنی الیور در نخستین نبرد زندگی خود پیروز شد و جیغی ملایم کشید. مادرش با شنیدن جیغ او تکانی خورد و ناله کنان گفت: بگذارید قبل از مردن بچه‌ام را ببینم. دکتر با مهربانی گفت: آه، هنوز زود است که شما از مردن حرف بزنید. مادر سری تکان داد و دستهایش را برای گرفتن بچه دراز کرد. دکتر بچه را به او داد. مادر با ناامیدی بچه‌اش را بوسید، بعد دستانش را روی صورت او گذاشت، رویش را برگرداند و جان داد. دکتر تلاش بسیاری کرد که او را زنده نگه دارد، اما فایده‌ای نداشت. آنگاه گفت تمام کرد.
زن زیبایی بود. از کجا آمده بود؟ پیرزن گفت او را دیشب آوردم. کنار خیابان افتاده بود. از بس راه رفته بود. کفش‌هایش پاره شده بود و هیچ کس نمی‌دانست از کجا آمده است. آقای بامبل بازرس بخش نام خانوادگی الیور را انتخاب کرد. او نام نوزادان بی‌نام و نشان نوانخانه را بر اساس حرف‌های الفبا انتخاب می‌کرد. در مورد الیور چون به حرف ت رسیده بود، نام خانوادگی او را تویست گذاشت. آقای بامبل مردی کودن، چاق و خودپسند بود، اما در میان مردم بینوا قدرت زیادی داشت. او با فقیرانی که در نوانخانه بودند بدرفتاری میکرد و آنها را گرسنه نگه میداشت. هنگامی که مشکلی پیش میآمد و یا یکی از بیچاره‌های نوانخانه میمرد، در برابر قاضی به هر چیزی که میتوانست قسم میخورد تا از او سوالهای دقیق و ناجور نکند. 8-9 ماه بعد الیور یتیم را به پرورشگاهی در 5 کیلومتری نوانخانه فرستادند. سرپرست پرورشگاه پیرزنی به نام مان بود. او برای نگهداری هر بچه یتیم هفته‌ای 7.5 پنی از مقامات شهر دریافت می‌کرد. اما غذا و پوشاک کافی به بچه‌ها نمیداد و تمام پولها را خرج خودش می‌کرد. به همین دلیل الیور در 9 سالگی کودکی رنگ پریده، لاغر و ضعیف بود. خانم مان در روز تولد الیور او را به سختی کتک زد و به همراه 2 بچه دیگر در انبار زغال سنگ زندانی کرد. اتفاقاً همان روز آقای بامبل به پرورشگاه آمد تا الیور را دوباره به نوانخانه برگرداند. او به خانم مان گفت امروز دیگر الیور 9 سالش تمام شد. خانم مان در حالی که به دروغ اشک‌های نریخته‌اش را پاک می‌کرد گفت خدا پشت و پناهش باشد. آقای بامبل ادامه داد با اینکه مقامات شهر 10 پوند جایزه گذاشتند و تلاش کردند، اما هنوز نتوانستیم پدر و مادر یا خانواده او را شناسایی کنیم. خانم مان با دستپاچگی صورت الیور را شست، تکه نانی به دستش داد و او را پیش آقای بامبل برد. بامبل الیور را پیش هیئت مدیره نوانخانه برد. آنها به او گفتند که چون پدر و مادر ندارد باید کاری یاد بگیرد. قرار شد که از ساعت 6 صبح روز بعد الیور در قسمت پارچه بافی نوانخانه مشغول به کار شود. مدتی پیش از بازگشت الیور به نوانخانه، هیئت مدیره آنجا تصمیم گرفته بود که آنقدر به پسران بینوای نوانخانه گرسنگی و سختی بدهد تا خود آنها با پای خودشان از آنجا بروند. هیئت مدیره نمیخواست بودجه عمومی شهر را برای بینوایان خرج کند. به همین دلیل و با اینکه هر روز به پسرها 3 وعده غذا میدادند، غذای آنها هر بار 1 کاسه سوپ آبکی بیشتر نبود و بچه‌ها اصلا سیر نمی‌شدند. سرانجام بچه‌ها که از گرسنگی به تنگ آمده بودند تصمیم گرفتند با قرعه کشی 1 نفر را انتخاب کنند که بعد از شام غذای بیشتری بخواهد. از وقت بعد قرعه به نام الیور تویست افتاد. آن شب بچه‌ها مثل همیشه سوپ آبکی را تند خوردند. بعد همه با هم پشپش کردند و بغل دستی‌های الیور به او گفتند که وظیفه‌اش را انجام دهد. الیور کاسه‌اش را برداشت، به طرف مدیر نوانخانه رفت و گفت قربان، من باز هم سوپ می‌خواهم. رنگ از صورت مدیر چاق نوانخانه پرید و با تعجب گفت چی؟ الیور تکرار کرد قربان، من باز هم سوپ می‌خواهم. مدیر نوانخانه با ملاقه بر سر الیور کوبید و بازرس بامبل را صدا کرد. آقای بامبل الیور را پیش هیئت مدیره نوانخانه برد و آنها دستور دادند که او را زندانی کنند. روز بعد اعلانی پشت در زدند که به هر کس که سرپرستی الیور را بر عهده بگیرد 5 پوند خواهند داد. 1 هفته تمام الیور را از زندان بیرون می آوردند و برای عبرت دیگران جلوی پسرهای دیگر تنبیه می کردند و دوباره به زندان برمیگرداندند. سرانجام یک روز آقای بامبل آقای سوئربری تابوتساز محل را دید و از او پرسید کسی را سراغ داری که شاگرد لازم داشته باشد؟ آقای سوئربری گفت اتفاقا من 1 شاگرد لازم دارم. همان روز کلاه الیور را بر سرش گذاشتند و سایلش را به دستش دادند و او را به آقای سوئربری سپردند.
آقای سوربری مردی لاغر و قد بلند بود و همیشه لباس سیاه می‌پوشید که با نوع شغلش هماهنگی داشت. آقای سوربری و زنش الیور را به زیرزمینی مرطوب که گویا آشپزخانه بود بردند و تهمانده غذاها را به او دادند تا بخورد. جای خواب او در مغازه و میان تابوت‌ها بود. الیور زیر دست نوآ کلیپلی شاگرد دیگر آقای سوربری کار میکرد. نوآ الیور را خیلی اذیت میکرد، اما الیور چند ماهی بدون اینکه از وضع خود شکایتی کند در آنجا کار کرد. یک روز سر نهار نوآ از الیور پرسید مادرت چطور است؟ بچه پرورشگاهی؟ الیور گفت مرده. نوآ گفت مادر از زنی بدکاره بوده. الیور از خشم سرخ شد. میز را برگردان و به نوآ حمله کرد. نوآ نقش زمین شد و الیور گلوی او را چسبید و فشار داد. نوآ فریاد زد و کمک خواست. چند لحظه بعد خانم سوربری و خدمتکار خانه دوان رسیدند. بعد هر سه نفر به الیور هجوم بردند و او را به شدت کتک زدند. خانم سوربری الیور را در انبار زغال حبس کرد و از ترس نوآ را برای خبر کردن آقای بامبل فرستاد. پس از مدتی آقای سوربری به خانه برگشت. خانم سوربری او را مجبور کرد که در انبار را باز کند و الیور را دوباره کتک بزند. آقای بامبل نیز از راه رسید و گفت علت سرکشی الیور خوردن گوشت است. 2-3 روز او را بدون غذا زندانی کنید و بعد فقط سوپ به او بدهید. آن شب الیور تا دیر وقت در میان تابوت‌ها گریه کرد. بعد وسایل خودش را جمع کرد. وقتی سپیده سر زد در مغازه را باز کرد و پا به خیابان گذاشت. تصمیم گرفته بود برای راحت شدن از دست آقای بامبل به لندن فرار کند. فصل 2. فاگین و پسران. الیور 6 روز راه رفت و روز 7 خسته و گرسنه به شهر کوچک بارنت در نزدیکی لندن رسید. پاهایش خون‌آلود و کثیف بود. از خستگی روی پله‌ای کنار خیابان نشست. مردم با عجله از جلوی او می‌گذشتند. هیچ کس به خود زحمت نمی‌داد تا با او صحبت کند. آن طرف خیابان پسرکی همسن و سال او به وی خیره شده بود. سر تا پای پسرک کثیف بود. نگاهی نافذ و ترسناک و پاهایی خمیده داشت. لباسهای مردانه‌ای پوشیده بود که برایش خیلی گشاد بود. پسرک از خیابان گذشت و به طرف او آمد. به الیور که رسید گفت سلام، چی شده؟ الیور در حالی که اشک در چشمانش جمع شده بود گفت خسته و گرسنه‌ام. پسرک گفت باید غذا بخوری، بیا. الیور را بلند کرد و به نزدیکترین مغازه برد و برایش گوشت و نان و نوشیدنی و خوراکی‌های دیگر خرید. پس از اینکه الیور غذایی مفصل خورد پسرک اسم او را پرسید. بعد گفت به لندن می‌روی؟ الیور گفت آره. پسرک گفت در لندن جایی داری که به آنجا بروی؟ الیور گفت نه. پسرک که بعداً معلوم شد اسمش جک دوکینز است گفت پس بیا با هم برویم. دوستانم به من میگویند حقه‌باز ماهر. من در لندن پیرمرد خوبی را میشناسم به اسم فاگین. اگر تو را به او معرفی کنم مجانی به تو جا و غذا میدهد. الیور که بعد از خوردن غذا جانی تازه گرفته بود پذیرفت و با جک دوکینز به طرف لندن حرکت کرد. آنها شب به لندن رسیدند. جک الیور را از خیابان‌های پیش در پیش و کثیف و بدبو که از هر طرفش صدای جیغ بچه‌ها و فریاد مردان و زنان عصبانی به گوش می‌رسید عبور داد و سرانجام جلوی خانه‌ای نزدیک فیلدلین ایستاد و در زد. الیور که از دیدن کوچه‌ها و خیابان‌های آنجا وحشت کرده بود نمی‌دانست بماند یا فرار کند، اما جک دوکینز در خانه را با فشار باز کرد و الیور را به درون خانه کشید. آنها در تاریکی از پله‌های شکسته بالا رفتند و وارد اتاق عقبی شدند. دیوارها و سقف اتاق کهنه و سیاه و کثیف بود. جلوی بخاری دیواری اتاق میز کهنه‌ای بود که روی آن یک شمع، چند قابلمه و تکه نان قرار داشت. ماهیتابه‌ای روی آتش بخاری بود و پیرمردی یهودی با صورتی پرچین و چروک در آن سوسیس می‌پخت. صورت وحشتناک او را ریشی کثیف و سرخ رنگ پوشانده بود. لباس بلندش چرب و چیلی بود. در اتاق چند تخت قرار داشت که روی هر کدام از آنها تشکی از جنس گونی گذاشته بودند. دور میز 4-5 بچه همسن و سال الیور نشسته بودند.
جک دوکین چیزی در گوش فاگین زمزمه کرد. بعد برگشت و گفت اینهاش دوست من الیور تویست. فاگین گفت خوش آمدی الیور، از دیدنت خیلی خیلی خوشحالیم. بچه‌ها با اشتیاق دور الیور جمع شدند. بعد جیب‌هایش را برایش خالی و کلاهش را آویزان کردند. آنگاه همگی دور میز نشستند و با الیور غذا خوردند. وقتی الیور غذایش را خورد، احساس کرد کسی او را بلند کرد و روی تخت گذاشت. چند دقیقه بعد الیور به خوابی عمیق فرو رفت. فصل 3. دزد را بگیرید. صبح روز بعد الیور دیر از خواب بیدار شد. فقط فاگین در اتاق بود. طولی نکشید که جک و یکی از بچه‌ها که چارلی بیتس نام داشت به اتاق آمدند. فاگین گفت امیدوارم صبح خوب کار کرده باشید بچه‌ها. جک دوکین گفت خیلی کار کردیم و 2 کیف بغلی مردانه به پیرمرد داد. فاگین گفت انگار زیاد سنگین نیستن، اما تمیز و قشنگ درست شدن. کارگر خوبی است. نه الیور؟ الیور گفت بله آقا، واقعا. اما هنگامی که آنها با صندلی با صدای بلند خندیدن خیلی تعجب کرد. فاگین گفت تو چی گیرد آمده چارلی؟ چارلی 4 تا دستمال ابریشمی بزرگ به فاگین نشان داد. فاگین گفت دستمال‌های خیلی خوبی هستند، اما مارک آنها را خوب ندوختند. عیبی ندارد. با یک سوزن آنها را می‌کنیم و الیور هم یاد می‌دهیم که چطوری این کار را بکند. نه الیور؟ الیور گفت خواهش می‌کنم آقا و باز هم بچه‌ها خندیدند. بعد فاگین و پسرها بازی عجیبی را شروع کردند که الیور از خنده روده‌بر شد. فاگین ساعت، انفیدان کوچک، کیف بغلی، جا عینکی و یک دستمال را در جیب‌هایش می‌گذاشت و وانمود می‌کرد که به ویترین مغازه‌ای نگاه می‌کند، اما جک و چارلی آنها را یواشکی از جیب‌هایش برمی‌داشتند. بعد از مدتی 2 زن جوان به نام‌های بت و نانسی هم آمدند و همگی با هم گفتن و خندیدند. وقتی آنها رفتند، فاگین به الیور یاد داد که چگونه دستمالی را از جیب او بیرون بکشد. بعد دستی به سر الیور کشید و گفت تو پسر باهوشی هستی الیور، این 1 شیلینگ هم جایزه است. از ماندن الیور در خانه فاگین چند روزی گذشته بود و پیرمرد هر روز آن بازی جدید را به او یاد میداد. اما الیور بیشتر وقتها در خانه تنها بود و به فاگین التماس میکرد که بگذارد او هم با بچه‌ها بیرون برود. فاگین ابتدا قبول نمیکرد، ولی یک روز او را با چارلی و جک بیرون فرستاد. در راه جک بچه‌های کوچک را اذیت می‌کرد و چارلی از دکه‌های کنار خیابان سیب و پیاز می‌دزدید. ناگهان جک ایستاد و چارلی را به عقب کشید. الیور پرسید چه شده؟ جک گفت پیرمردی را که جلوی دکه کتاب فروشی ایستاده است می‌بینید؟ آره، جک گفت خودش است. جک و چارلی جلو رفتند. الیور پشت سر آنها بود. جک و چارلی پشت سر پیرمرد خوشپوش ایستادند. پیرمرد غرق مطالعه کتابی بود که از دکه کتاب فروشی برداشته بود. جک دست در جیب پیرمرد کرد و دستمال او را بیرون کشید و به سرعت پا به فرار گذاشت. چارلی هم به دنبال او دوید. الیور که وحشت کرده بود در یک لحظه معنی بازی‌های خانه فاگین را فهمید و دستپاچه و وحشت زده پا به فرار گذاشت. پیرمرد فهمید که چیزی را از جیبش دزدیدند. برگشت و وقتی الیور را دید که فرار می‌کند فریاد زد دزد را بگیرید و به دنبال الیور دوید. ناگهان عده زیادی به تعقیب الیور پرداختند. چارلی و جک که مخفی شده بودند خودشان را داخل جمعیت انداختند و به دروغ الیور را تعقیب کردند. عاقبت 1 نفر مشتی به صورت الیور زد و او روی گلهای کف خیابان افتاد. مردم از پیرمرد پرسیدند همین بود آقا؟ پیرمرد که نجیب زاده‌ای به نام براونلو بود گفت بله. بیچاره، متاسفانه انگار آسیب دیده. مأمور پلیسی که تازه رسیده بود گفت نگران نباشید آقا، بلند شو، یالا میشناسمش. الیور گفت من نبودم، 2 تا پسر دیگر بودن. مأمور پلیس که سعی میکرد به زور الیور را بلند کند گفت بلند میشوی یا نه لعنتی. بعد الیور را در حالی که آقای براونلو نیز در کنارش بود کشان به کلانتری برد. آقای فانگ رئیس دادگاه مردی بسیار بد اخلاق بود. او حتی با آقای براونلو هم مؤدبانه صحبت نمی‌کرد. او از مأمور پلیس پرسید اتهام این آقا چیست؟ مأمور گفت این آقا متهم نیست قربان، ایشان از دست این پسر شکایت دارد. آقای براونلو خواست حرفی بزند که رئیس دادگاه با صدای بلند گفت ساکت و ماجرا را از مأمور پلیس پرسید. او هم همه چیز را تعریف کرد. بعد گفت
جیب‌های الیور را جستجو کرده اما چیزی نیافتند و شاهدی هم وجود ندارد. آقای برانلو گفت که چون الیور در حال فرار بود او فکر کرده که دزد است. بعد از آقای فانک خواست که الیور را ببخشد. آقای برانلو گفت صدمه دیده، میترسم مریض شده باشد. الیور به راستی مریض بود. رنگش مثل مرده‌ها پریده بود و اتاق دور سرش میچرخید. خواست اسمش را بگوید که از حال رفت و نقش زمین شد. آقای فانک گفت ولش کنید، خودش را به موش مردگی زده. بعد او را به 3 ماه حبس با اعمال شاقه محکوم کرد و گفت که آنجا را خلوت کند. اما در همین موقع پیرمردی دوان وارد دادگاه شد و گفت صبر کنید، من همه چیز را دیدم. من کتاب فروش هستم. آنها 3 پسر بودند. این یکی دزد نبود. من دیدم که از کار آنها خیلی هم تعجب کرده بود. آقای فانک پرسید چرا زودتر نیامدی؟ پیرمرد کتاب فروش گفت کسی نبود تا دکه‌ام را به او بسپارم. من همه راه را تا اینجا دویدم. رئیس دادگاه بیگناهی الیور را پذیرفت. آنگاه الیور را از دادگاه بیرون بردند و در پیاده‌رو رها کردند. آقای برانلو نیز ناراحت و عصبانی از دادگاه بیرون آمد، ولی وقتی دید الیور هنوز هم با رنگی پریده روی پیاده‌رو افتاده است دلش به حال او سوخت و داد زد زود باشید یک درشکه صدا کنید. فصل 4. بیل سایکس می آید. وقتی چارلی و جک به خانه برگشتند، فاگین که در کنار آتش غذا می‌خورد با عصبانیت پرسید الیور کجاست؟ چه بلایی سر پسرک آمده؟ حرف بزنید وگرنه خفه‌تان می‌کنم. بچه‌ها گفتند پلیس او را گرفت. فاگین لیوانی پر از آب برداشت و با عصبانیت به طرف آنها پرت کرد. در همین موقع در باز شد و آب لیوان روی صورت تازه وارد ریخت. تازه وارد با صدای خشن گفت چه کسی این را پرت کرد؟ باز چه خبر شده فاگین؟ بعد سگی سفید و پشمالو را صدا زد و با لگد و ناسزا او را به گوشه‌ای انداخت. سگ نیز که به رفتار صاحبش عادت کرده بود در گوشه‌ای ساکت نشست. تازه وارد که نامش بیل سایکس بود، مردی تنومند و قوی هیکل و حدوداً 35 ساله بود. کتی از مخمل مشکی و شلواری کثیف پوشیده بود. کلاهی قهوه‌ای بر سر داشت و دستمال کثیفی به دور گردنش بسته بود. 2 چشم اخمو هم داشت که زیر یکی از آنها با مشت کبود شده بود. سایکس گفت بدبخت، بچه‌ها را اذیت می‌کنی؟ تعجب می‌کنم که چرا تا حالا تو را نکشتن. اگر من جای آنها بودم حتما این کار را می‌کردم. چیزی بده بنوشم، داخلش سم نریزی یا. بعد با بچه‌ها صحبت کرد و آنها موضوع دستگیری الیور را برایش تعریف کردند. فاگین رو به سایکس کرد و گفت می‌ترسم پسر چیزی بگوید و ما را به دردسر بیندازد، اما برای تو بدتر می‌شود تا برای من عزیزم. سایکس جا خورد و نگاه تندی به فاگین کرد. همه ساکت شدند. انگار همه حتی سگ در افکار خودشان غرق بودند. پس از مدتی سایکس گفت 1 نفر باید برود و بفهمد در کلانتری چه شده. اگر الیور تا حالا چیزی نگفته و در زندان باشد تا زمانی که بیرون بیاید جایش راحت است، اما بعد که بیرون آمد باید یک جوری او را بگیرید. هیچکس حاضر نبود به کلانتری برود. در این موقع دختری به نام نانسی که الیور قبلا او را دیده بود سر رسید. فاگین گفت خودش است. نانسی تو میروی عزیزم؟ نانسی پرسید کجا؟ به کلانتری تا ببینی بر سر الیور چه آمده. هیچکس تو را نمیشناسد. نانسی نمیخواست برود اما سایکس گفت میرود. نانسی گفت نه نمیروم. سایکس گفت میرود و حق با او بود، زیرا سرانجام نانسی با تهدید، تشویق و رشوه قبول کرد که به کلانتری برود. او پیشبندی بست و کلاهی بر سر گذاشت و به طرف کلانتری حرکت کرد تا ببیند چه بلایی بر سر برادر عزیزش آمده است. فاگین گفت 1 دقیقه صبر کن عزیزم، این سبد را هم دستت بگیر، با این سبد میشوی یک خانم محترم. نانسی دختر باهوشی بود. خیلی زود با این خبر که الیور بیمار است و آزاد شده و پیرمردی او را به خانه‌اش برده است برگشت. یکی از پلیس‌ها حتی نشانی خانه‌ای را که آقای برانلو به درشکچی داده بود به او گفته بود. فاگین گفت باید او را پیدا کنیم و برگردانیم. بچه‌های عزیز این پول را بگیر. نانسی، من به تو و چارلی و جک اعتماد دارم. فوری بروید و الیور را پیدا کنید. و آنها را از در بیرون کرد. سایکس هم سگش را برداشت و از خانه خارج شد. فصل بعدی، محبت گم شده.
خانه آقای برانلو در خیابانی آرام و پردرخت در نزدیکی پنتنویل بود. وقتی آقای برانلو الیور را به خانه رساند، الیور تب شدیدی داشت. خانم بدیون خدمتکار آقای برانلو الیور را روی تخت خواباند. آقای برانلو چند روزی در کنار الیور ماند و از دوست تازه‌اش به خوبی مراقبت کرد. عاقبت حال الیور بهتر شد. او با اینکه هنوز رنگ پریده و ضعیف بود بلند شد و روی تخت نشست. بعد با کمک خانم بدوین از تخت پایین آمد و به اتاق نشیمن رفت. خانم بدیون سوپی بسیار خوشمزه و مقوی به او داد. آقای برانلو هم آمد و او را دید، اما وقتی چشمش به صورت رنگ پریده الیور افتاد تکانی خورد و ناگهان گفت آه چه میبینم؟ و بعد به چهره زنی زیبا که روی تابلوی بالای سر الیور نقاشی شده بود نگاه کرد. آقای برانلو داد زد ببین نگاه کن، صورت، چشما و همه اعضای صورتشان یکیست. تا به حال چنین شباهتی ندیدم. الیور برگشت و به تابلو نگاه کرد و از شباهتی که قیافه خودش با چهره درون تابلو داشت چنان تحت تاثیر قرار گرفت که از حال رفت. بار دیگر که الیور به آن اتاق آمد تابلو نبود. خانم بدیون گفت آقای برانلو تابلو را برداشت. آقا گفت وجود تابلو تو را مضطرب می‌کند. حال الیور در آن خانه آرام و مرتب و کنار آقای برانلو و خدمتکار مهربانش روز به روز بهتر می‌شد. آقای برانلو برای او کفش و کلاه و لباس نو خرید و الیور برای اولین بار لباس نو پوشید. بعد لباس‌های کهنه‌اش را به یکی از خدمتکارها داد تا به پیرمردی یهودی که کارش خرید و فروش لباس‌های کهنه بود بفروشد و پولش را برای خودش بردارد. چند روز بعد آقای برانلو الیور را صدا زد و گفت خب حالا میخواهم خوب به حرفایم گوش کنی پسرم. الیور ترسید و گفت آه لطفاً مرا دوباره به آنجای کثیف نفرستید. بگذارید همینجا بمانم و خدمتکارتان باشم. آقای برانلو گفت پسر عزیزم لازم نیست بترسی. خب بگو ببینم از کجا میایی؟ چه کسی تو را بزرگ کرده؟ چطور وارد دسته آن دزدها شدی؟ اما اگر میخواهی من دوست تو باشم باید راست بگویی. الیور خواست چیزی بگوید اما حقیق گریه نگذاشت. در همین موقع آقای گرینویک دوست قدیمی آقای برانلو برای خوردن عصرانه پیش آقای برانلو آمد. او مردی تنومند بود که یک پایش میلنگید و با عصا راه میرفت. آقای گرینویک سلام کرد و پرسید این همان پسر نیست که تب داشت؟ حالت چطور است پسر؟ الیور گفت بهترم آقا، ممنون. آقای برانلو الیور را به طبقه پایین فرستاد تا به خانم بدیون بگوید که آنها برای خوردن عصرانه آماده‌اند. سپس آقای گرینویک گفت نمیدانم اما شاید به تو کلک میزند. من که به او اعتمادی ندارم. اصلا معلوم نیست که این پسر کیست و از کجا آمده. آنها شروع به صحبت درباره شخصیت و زندگی گذشته الیور کردند. در همین موقع مردی از طرف همان کتاب فروشی که در دادگاه به بیگناهی الیور شهادت داده بود یک بسته کتاب برای آقای برانلو آورد. اما پس از رفتن او آقای برانلو به یاد آورد که باید کتاب‌های قبلی را به کتاب فروش پس میداد. او گفت آه خدای من، میخواستم همین امشب کتاب‌ها را به او برگردانم. آقای گرینویک گفت خب الیور را بفرست تا کتاب‌ها را برایش ببرد. الیور که نزد آنها برگشته بود گفت بله، لطفاً بگذارید من کتاب‌ها را ببرم تا آنجا می‌دوم. آقای برانلو که دلش می‌خواست با آقای گرینویک ثابت کند که الیور پسر پاکی است قبول کرد و کتاب‌ها را با 5 پوند پول به او داد تا به کتاب فروش بدهد. الیور که رفت آقای برانلو گفت حداکثر تا 20 دقیقه دیگر برمیگردد. آقای گرینویک گفت آه راستی فکر میکنی که برمیگردد؟ من که فکر نمیکنم. الیور الان یک دست لباس نو، چند کتاب با ارزش و 5 پوند پول دارد. او حتما پیش دوستان دزدش میرود و به تو میخندد. الیور به طرف کتاب فروشی میرفت که ناگهان زنی جوان فریاد زد آه برادرم، برادر عزیزم، و الیور را محکم بغل کرد. الیور در حالی که دست و پا میزد گفت ولم کن تو کی هستی؟ بگذار بروم. اما زن جوان صدایش را بلندتر کرد و داد زد آه بالاخره پیدایش کردم، بالاخره برادر کوچکم را پیدا کردم. آه الیور پسر شیطان، خوب مرا اذیت کردی. بیا برویم به خانه عزیزم، بیا برویم. خیلی زود رهگذران دور آنها جمع شدند. زنی گفت برو خانه‌ات بیشور. زن دیگر گفت پسر ولگرد.
الیور که تازه قیافه زن جوان را دیده بود داد زد: این که نانسی است. نانسی گفت: میبینید مرا میشناسد. 1 ماه قبل از خانه فرار کرده و وارد دسته دزدها شد. مادرش ناراحتی قلبی گرفت. الیور داد زد: دروغ است. من پدر و مادر ندارم. اما در این همین موقع مردی که سگ سفیدی داشت از مغازه بغلی بیرون آمد و گفت: الیور بچه، بیا برو خانه پیش مادر بیچاره‌ات. و الیور را گرفت و کشان کشان برد. الیور داد زد: من اینها را نمیشناسم. کمک کمک. اما کسی به او کمک نکرد. نانسی و آن مرد که همان بیل سایکس بود الیور را به سرعت با خود بردند. آنها آنقدر رفتند تا به خیابانی کثیف رسیدند و جلوی مغازه خالی ایستادند و در زدند. پسری که شمی به دست داشت در را باز کرد. سایکس الیور را کشان کشان از پله‌های بالا برد. آنها وارد آشپزخانه متروک شدند. بعد سایکس در اتاقی کوچک را باز کرد و الیور را به داخل آن هل داد. امیدوارم که تا همین جایی که تونستم براتون بخونم لذت برده باشین و اگر نثر این کتاب به جز دیدن کارتون و فیلمش لذت بخش بوده واسهتون، کتاب رو تهیه کنید و تا انتها بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.